تیره ترین نکته در روابط افغانستان پاکستان. سربازان افغان دست به ماشه و گوش به فرمان سرقومندان علا. اینجا در آخرین پاسگاه مرزی در ولسوالی گوشته، جایی که نیروهای افغان در 10 روز اخیر دوبار با نیروهای پاکستانی درگیر شدند. درگیری پس از آن آغاز شد که نظامیان پاکستانی دروازه ای را در کنار پایگاهشان در خاک افغانستان اعمار می کردند. این دروازه را افغانها دروازه جدایی می گویند. آخرین پسته مرزی پلیس سرحدی افغانستان است اینجا و شما اونجا تأسیسات نظامی پاکستان را می بینین. او تأسیسات تازه اعمار نشده، 10 سال پیش اعمار شده بود، اما درگیری هفته پیش زمانی آغاز شد که پاکستانی ها می خواستن دروازه ای را اونجا اعمار کنند که با واکنش نیروهای افغان روبرو شد. شما اینجا میبینید که پوسته هم تخریب شده و در اینجا یک سرباز افغان هفته گذشته کشته شد و حالا هم این سربازها به حالت آماده باش هستند و انتظار امر را از سوی فرمانده کل دارند که در مورد این مرز و در مورد تأسیسات پاکستانی چه تصمیمی میگیرند. پرسش اینجاست که چرا این پایگاه که در کنار دروازه است و 10 سال پیش ساخته شده است نگرانی دولت افغانستان را بر نانگیخته است. این پرسش را از والی ولایت ننگرهار پرسیدم. امر نظام جمهور است، امر مرکز است، ما تابع امر هستیم، ما والی هستیم. اینجا ما اجازه به جنگ و ساختاب نداریم. جنگ و گپای سیاسی ای با وزیر خارجه تعلق داره، برای جمهور تعلق داره، با ما تعلق نداره. در درگیری های مرزی پاکستانی ها از جنگ افزارهای سنگین کار گرفتند و شماری از پاسگاه های مرزی را به ایران ساختند و به تازگی تانک زردرنگ پاکستانی نیز در برابر نیروهای افغان جا گرفته است. نیروهای افغان می گویند که چنین جنگ افزارهایی در اختیار ندارند. در دو جنگ اینا فایر اول کردن. چرا اول اینا فایر کردن؟ به خاطر از اینکه ما بیفتیم کار نکنین، اینا فقط به زوری من می جواب میدن. که فایر کردن چی کارا شدن؟ این تاسیسات می بینین، اونو پوستا رو می بینین، این تاسیسات کلش مرمی های دی سی بود، کلش آوان غرنه بود. یک حالی بود اگر بگویم که از 1000 مرمی دی سی و از 2000 مرمی آوان اینجا کم نامده. این تانگا رو اینجا علنی شما می بینین، ولی 200 متر عقب اینا توپای دی سی خدا آورده، توپچی خدا آورده، پاوج خدا آورده، ثقلی خدا آورده. دوبار در اینجا درگیری رخ داد. بار نخست 6 ساعت و بار دوم نصف روز ادامه داشت. این وضعیت کنونی پاسگاه های مرزی است. اینجا یک سرباز پلیس مرزی جان باخت و افغانها وی را قهرمان گفتند. حالا اینجا به نام قاسم خان نامگذاری شده است که بیشتر می تواند به همسنگرانش روحیه بدهد. شماری از جوانان افغان امروز اینجا آمدند تا از این مرزبانان سپاسگزاری کنند. ایستادگی این سربازان با ستایش مردم در بخش‌های مختلف کشور روبرو شد. اینها قهرمانان مرزی گفته شدند که ما امروز توانستیم از کابل بیاییم و با آخرین پوسته که سربازای افغانستان و به ملت افغانستان، به شهروندای افغانستان خدمت میکنه، ما خود برسانیم. حداقل یه چیز دیگه اگه ما نتونستیم، از صدق قلب برشان گفتیم که ما تشکر میکنیم از تمام نیروهای امنیتی افغانستان. این سرباز افغان میگوید دروازه را وای بی کلاه ساخته است. چی است؟ یه زله توپ است. زدی کدام تام؟ آه زدی. چند تا فایر کرد؟ ما هو کدیم 3 تا. خورد کدام تاش؟ آه دروازه را خورد، تانگ خورد. احتمال درگیری همیشه موجود است. افغانستان هشدار داده که در صورت ساخت دوباره این دروازه دوباره به درگیری خواهد رفت. که سبای جوری سبای جنگ رو سر کم، که قلب جوری قلب کزلتم پرده که جوری زب جنگ رو سر کم، مجدی دروازه رو پریشتم. زال هم دلی شرزه شرزه وطن پروشتا ندی و تنیا گتلی دی. ساعت از 1 پس از 4 گذشته و غذای این سربازان به این قله می رسد. این غذا برای 7 نفر است. اما این سربازان می گویند که آنان بیشتر از غذا به جنگ افزار نیاز دارند، به ویژه جنگ افزار سنگین. هر دو طرف سربازان بیشتری جابجا کردند. نظامیان افغان از ارتش و پلیس ویژه نیز در دامنه های این کوه ها دیده می شوند. اما تا اکنون درگیری جدی میان نیروهای هر دو طرف در تصور نیست و حل این مشکل را از راه گفتگو می بینند.